تو زندگی نمیبازی چون خنگ یا زشت یا بدشانسی. داری میبازی چون هیچ کس اون کتاب قانون نانوشته و بیرحم رو بهت نداده. اینجا قرار نیست بهت مشاوره بدم. این یه تلنگر کلامیه با 50 تا حقیقت تلخ. اگه بتونی هضمشون کنی، حسابی خطرناک میشی. پس اگه آدم حساسی هستی، همین الان برو. اگه آماده‌ای که دیگه رو حالت آموزشی بازی نکنی، بزن بریم. 1. هیچ کسی چی بهت بدهکار نیست. پس اینقدر جوری رفتار نکن که انگار دنیا پرستار بچه احساسات توه. 2. بیشتر آدما خودخواهن. یاد بگیر از این به نفع خودت استفاده کنی. اونا اول به فکر خودشونن. پس کاری کن که کمک کردن به تو به نفع اونا هم باشه. 3. ذهنیت قربانی مثل یه باطلاق احساسیه. هرچی بیشتر ناله کنی، عمیق‌تر فرو میری. 4. زمان با ارزش‌ترین پول دنیاست، ولی همه دارن جوری هدرش میدن که انگار پول توی بازی مونوپولیه. وقتت رو با چیزای آشغال عوض میکنی، بعد گریه میکنی که چرا هیچی نداری. 5. اعتماد به نفس ساختنیه، ذاتی نیست. هر بار که عمل کردن رو به راحت طلبی ترجیح میدی، یه تیکه ازش رو به دست میاری. 6. وقتی انگیزت ولت کرد و رفت، این انضباطه که به دادت میرسه. اینکه منتظر باشی تا حسش بیاد، کار بازنده هاست. 7. تو افکارت نیستی، فقط اونقدر تنبلی که باورشون میکنی. از سرت بیا بیرون و بیا تو زندگی واقعی. 8. مردم ساکت شکست خوردن تو تماشا میکنن، ولی با صدای بلند قضاوتت میکنن. تو به هر حال برنده شو تا یه چیزی برای خفه شدن داشته باشن. 9. جذابیت مدرک تحصیلی رو میزنه. نمیتونی با یه تیکه کاغذ حوصله سربر بودنت رو جبران کنی. 10. هیچ کس به آدمی که دنبال راضی نگه داشتن بقیه است احترام نمیذاره. بیشتر نه بگو و ببین چطوری ارزشت میره بالا. 11. حقیقت باعث میشه دوستاتو از دست بدی، ولی دروغ روحت رو ازت میگیره. انتخاب کن کدوم دردش کمتره. 12. اگه همیشه در دسترس باشی، هیچ وقت با ارزش نیستی. کمیاب بودن احترام میاره. 13. حرف زدن از هدفات به دوپامین الکی میده. ساکت شو، فقط انجامش بده تا وقتی تمام نشده برای هیچ کس مهم نیست. 14. موفقیت حوصله سربره. این تکرار و سکوته که نتیجه میسازه، نه شلوغ بازی و سلفی گرفتن. 15. زیاد فکر کردن همون ترسه که یه سیبیل الکی چسبونده. چیز عمیقی نیست، تو فقط ترسیدی. 16. استعداد بدون تلاش یه امتیاز هدر رفته است. تو آدم خاصی نیستی مگه اینکه هر روز ازش استفاده کنی. 17. منطقه امنت قبرستون ذهنته. اگه زیاد اونجا بمونی زنده میپوسی. 18. بیشتر آدما مثل شخصیت‌های غیر قابل بازی تو بازی هستن. ازشون آدرس نپرس. اونا خودشون هم نمیدونن دارن چی کار میکنن. 19. وظیفه تو ساختن یه زندگیه، نه اینکه از چیزای الکی که حواستو پرت میکنن اجارش کنی. نتفلیکس قبضاتو پرداخت نمیکنه. 20. اگه توی جمعی تو از همه باهوشتری، بدون که جای اشتباهی هستی. راحتی حس خوبیه، ولی رشد رو میکشه. 21. هیچ کس برای تلاش دست نمیزنه، فقط نتیجه مهمه. بی سر و صدا تلاش کن و با سر و صدا برنده شو. 22. رد شدن یه فیلتره، نه یه شکست. این زندگیه که داره آدمای ضعیف رو برات کنار میزنه. 23. آدمای متواضع هم میدونن که خفنن. ساکت بودن به معنی خنگ بودن نیست. 24. بیشتر حمایت‌ها نمایشیه. تشویقت میکنن تا وقتی که ازشون جلو بزنی. 25. موفقیت رفیقای فکر رو سریعتر از شکست رو میکنه. ببین کی موقعی بردنت برات دست میزنه. 26. یاد بگیر که به خودت نگیری. سکوت قدرته. هر توهینی ارزش واکنش نداره. 27. آزادی واقعی یعنی کنترل وقت دست خودت باشه. تا قبل از اون تو فقط یه برده پیشرفته‌ای. 28. سرشلوغی پوز دادن نداره. موثر بودن مهمه. تو پرکار نیستی، فقط دستپاچه‌ای. 29. مغزت قابل برنامه‌ریزیه. بهش آشغال بده و انتظار خروجی آشغال داشته باش. کمتر اسکرول کن، بیشتر بخون. 30. احساسات مشاورتن، نه رئیست. حسش کن ولی ازش اطاعت نکن. 31. اگه یه چیزی آره قطعی نیست، پس نه قطعیه. دیگه با آدمایی که نصف و نیمه تلاش میکنن چونه نزن. 32. قیافت از بین میره ولی انضباطت نه. چیزی رو بساز که بیشتر از خط فکت دووم بیاره. 33. تو معتاد راحتی هستی، نه خوشحالی. برای همینه که خسته ای ولی راضی نیستی. 34. انرژی آدمو دروغ نمیگه. اگه انرژیت رو میگیرن، حذفشون کن. هیچ توضیحی هم لازم نیست. 35. زندگی با آدمای جسور جایزه میده، نه آدمای مردد. دهن بسته سهمی نمیبره و آدمای منفعل همیشه عقب میمونن. 36. تنبلی الان داره از آیندت دزدی میکنه. اون داره از فردا سرت داد میزنه.
37. معمولی بودن خیلی شلوغه. مسیر موفقیت خلوته. بیشتر آدما به اندازه کافی خوب بودن راضی میشن. 38. تو فقط یه تصمیم با تغییر همه چی فاصله داری، ولی احتمالاً به جاش میشینی و این اینستاگرامتو چک میکنی. 39. شکست شهریه استادی و حرفه‌ای شدنه. ذهنیت آدمای بی پول ازش فرار میکنه. ذهنیت آدمای برنده پرداختش میکنه. 40. بیشتر آدما نمیخوان بهتر بشن، فقط میخوان اینجوری به نظر برسه. پیشرفت این اینستاگرامی پیشرفت واقعی نیست. 41. این تویی که با آدما یاد میدی چه جوری باهات رفتار کنن. اگه بی احترامی رو تحمل کنی دیگه تقصیر خودته. 42. حسادت یه جور تعریف از طرف آدمای ضعیفه، مثل اتکلم خودت بزنش. 43. هدفات براشون مهم نیست تو چقدر خسته‌ای، یا انجام میشن یا نمیشن. 44. بیشتر آدما یه سال رو 70 بار زندگی میکنن و اسمشو میذارن عمر. روتین بی هدف مرگ تدریجیه. 45. تو عقب نیستی، فقط حواست پرته. تمرکز کن تا زمان به نفعت خم بشه. 46. کمالگرایی همون تنبلیه که کت و شلوار پوشیده. شلخته شروع کن، بعداً درستش کن. 47. رشد کردن حس باختن میده، چون داری وزنه‌های مرده رو از خودت جدا میکنی، نه اینکه شکست بخوری. 48. یا میتونی محبوب همه باشی یا مورد احترام آدمای درست. زهرت رو انتخاب کن. 49. سکوت خیلی وقتا ترسناکتر از خشمه. توش استاد شو. 50. زندگی آسان‌تر نمیشه، این تویی که شکست ناپذیرتر میشی و اصل داستان همینه. اگه تا آخرش رسیدی دمت گرم. تو رسما دفترچه‌ای رو دیدی که 90% دنیا ازش فرار میکنن، چون زیادی واقعیه. حالا یا یه کاری باهاش بکن یا نکن و به دیدن ویدیوهای چطور موفقیت رو جذب کنی در حالی که ساعت 2 بعد از ظهر داری چیپس میخوری ادامه بده. اگه ویدیو برات مفید بود لایک کن و اگه دوست داری بیشتر از این ویدیوها ببینی چنلم رو سابسکرایب کن. میبینمتون.